یه تو تصور کن با 200 تا استاد زدی فرار کردی تو اون یارو انقدر کس مغزه که دیر پاسیده. خب میری تو آفساید دیگه، به تو چه؟ تقصیر تو نی که. طبیعت انقدر کس مغز نیست که به خاطر خطای یه نفر یه تیمو بگاه بده. ما هنوز سر پای، ما هر روز سر کار که نه یه جوری خود سوختن انگار که میسازیم گلدون بر خار. من جوون ترین مار این بیشه بودم، حالا پیرترین گرگ منم. یاد گرفتم کس ننت نذارم تا یهو من هنوزم همون تخص کنم، ولی نخواهم دارم دیگه کس بزنم. یه سر و گردنمش همه دورن ازم، من باید مورفین بزنم بقیه کوک بزنن. آبترین موجود این شهر منم، بدنم رنگ و بارنگ شهر فرنگ. من ماده شیر نداشتم تا الان که افتادم دسته مش بچه پلنگ. حالا من موندم و دستای سر، نگاه بر، یه حال بد و بار رد پای در. هرکی به ما رسید نگو خود ماله کرد. گیر کردم به کسا انقدر رفت بالا. از اونجا که رسیدم این بالا پای پیاده، پای پیاده. از اونجا که خب این لاپا خواه زیاده، از اونجا که نترسیدیم دیگه بازی شروع شد. الان من میدونم دنبال اون سایه سیاهه. در گوش من جای از اون ببین، تو بچگی دارم طلا بین کشیدم، ولی بازم من اون آینده تاریکم و رنگی کشیدم. آقام رو 100 تا دارو قر میزد دیگه، ببین من چی کشیدم. من از زیر لگد ماموراست میدونین گنگی که چیدم. میگه در دیزی بازه، گربه چه مادر جنده است، گر خره پاچه میگیره، تو بگو گرگه چرا پسنده است. این جماعت همه کور و گدا، من شدم شعبده باز معجزه هامم قصه است. اینجا بال نراری پرواز کنی میگن علیله، اینجا واسه ننه گاییدن راست شدن کیرم دلیله. بزا بقیه‌شو خوب که شدم بعد دوتا دود بگم، من تازه این اولیمه. بزا کوک بشم بازت کنم، بزا عوض کنم فاز تو رو، بزار گورت کنم از اون که بی خود صداشو این که جاکش بلند. بزار کلم یکم هوا بخوره و منم نازش کنم، بزار تو بغلت این تن جنگی رو من خوابش کنم. بزار آروم بشم با تو خونه باز بشه صدای آرامش بلند. آخه هارترین موجود این شهر منم، بدنم رنگ و بارنگ شهر فرنگ. من ماده شیر نداشتم تا الان که افتادم دسته مش بچه پلنگ. حالا من موندم و دستای سر، نگاه بر، یه حال بد دوباره رد پای در. هرکی به ما رسید نگو خود ماله کرد. آدم ها بهت میچستن و بعد میرن و یه تیکه از وجود تو با خودشون میبرن. سعی کن به کسی نزدیک شی که انقدر خودش داشته باشه که وقتی میره تیکه کوچیکتری ازت با خودش ببره.